همین واگن همگی 9 متر اینجا به یک تا وای با جدا کردگی 3 مترشه همچون خانه معلمان جدا کردگی و 6 مترش برای طلبگان همچون صنف جدا شده بود. همونجا با پرتا مونده پیچکه مونده و همین باید تشکیل کرده بود. امروز صنفخانه ها برای ما نمیرسد. من یک هر دو واگن حساب کتابخانه. سال از سال شماره خواننده ها زیاد شده است چون که участка های نزد حوالگی اسامی تقسیم کرده هستند به اهالی و از همین سبب شماره اهالی خواننده ها زیاد شده است. ساختمان این دو صنفخانه از ماه ایولی سال 2020 آغاز گردید و طوری حشر با یاری مردم کار را آغاز نمودیم. بعدتر ضرورت پیدا شد که ما به تشکیلات غیر دولتی مراجعت نماییم و با تشبث فرزند همین دیار تاجر محیدین با دیگر تشکیلات ها همکاری نموده همین دو صنفخانه را ما امروز ساخته به استفاده بودیم. دو صنفخانه که امروز ساخته به استفاده داده شد و طلبات زماناً جوابگوی است. با استال با میز و کرسی های نو تجهیز آورده شد. با یک دسک الکترونیک یک و پوره تعمیر کرده شد. شرایط و شرایطی صنفخانه خیلی زیبا و شیلم است. با همه چی شرایط های زمانوی جهاز دانیده شده است. ما خیلی خرسندیم.